الخامس من أبغض شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم ولو عمل به كفر. شیخ الاسلام میفرماید که کسی بد بینه یگان چیزی را از آورده پیغمبر صلی الله علیه و سلم گرچه که خودش عمل هم کند کافر میشه. مثلا نماز میخونه میگه من دیدار من نماز ندارم که چیکار کنم با قطار خلق. ای نماز یک گیمناستیکه، یک مشق بود، کافر میشه. خودش هم نماز خونه کافر میشه. یک کس میگه که من روزه برای خاطر می خود و خوراک کم تر اکنام شود گفته اختصاص شود گفته برای مردم روزه میگیرد. اگر من یک نقض میبینم کافر میشه. کسی که گفت که من راضی نیستم میگه همه قانون الهی من معقول همین بسیار زنش هم معقول هم داشته کافر میشه. کافر میشه. بله. نه. خب شارح میفرماید الخامس من نواقض الاسلام من ابغض شيئا مما جاء به الرسول صلی الله علیه و آله و سلم. پنجم از شکننده های اسلام یعنی که مرتد می شود انسان کسی که بد بیند یگون چیزی از آورده رسول صلی الله علیه و سلم را. فبغض ما جاء به الرسول صلی الله علیه و سلم رده، یعنی بد دیدن اون چیزی که رسول صلی الله علیه و آله و سلم آورده است این مرتد است، یعنی از دین برآمدن میشه. انسانی مسلمان اگر بود که حتی بود که من دیدار ریش ندارم این چه با خیلی پشمین تحقیر کند دیده دونستی چی کافر میشه. نمانی اقلا تحقیر نکن بعد می گو که امکانی ندارم خیلی ایمانم ضعیفه خیلی بزدلم یک چی گو لیکن نگو که بسال امین. ولو عمل به گرچه که خودش عمل هم کند. الله تعالی میفرماید ذلك بانهم كرهوا ما انزل الله فاحبط اعمالهم. این با اون خاطر است که وایها بد دیدن یعنی این کافر شدنشون مرتد شدنشون به سبب آن است که وایها بد دیدن نازل کرده الله را، از همین خاطر الله عملی اونها را حبطه کرد، باطل کرد، ویرون کرد. الکراهت هی البغض، بد دیدن این یعنی که چشم دید نداشتن. هذا ردتون، این مرتد است. ولو عمل به گرچه که خودش با اون چیزی بد دیده عمل هم بکنه فانه یکفر و کافر میشه. بغضه فی القلب کفر، و در قلب بد دیدن این کفر است. ولو کان یعمل به فی الظاهر، گرچه که ظاهرا خودش عمل میکردنی باشد و قلبش هیچ کره نگوید، هیچ کره نگوده لیکن در دلش میگه که من دیدار نماز ندارم، لیکن نماز کافر میشه. این کفر است. ذلك بانهم كرهوا ما انزل الله فاحبط اعمالهم، این به اون خاطر است که وایها بد دیدند، بد دانستن نازل کردی الله را، پس الله سبحانه و تعالی عملی اونها را حبطه کرد، ویرون کرد، بیکار کرد. نه